آمدیم سر موضوعی روشا. به طور خلاصی را خو میفهمین که روشای ما کاملا ساده است استاد. از همین خاطر فکر میکنم با مفکورای نو ضرورت داریم. میبخشین یادم رفت براتون چای بخوایم استاد محترم. زحمت نکشین، من دیگه باید برم درس دارم. یعنی تونستیم به تفاهم برسیم. حالا به جمع ما خوش آمدین استاد. خوش باشین. ده ساریار کسی به نام بصری کبابی را میپاله. فاطمه نور کی میفهمه که آدم کی است؟ شاید هم از ساریار نباشه. یک دقیقه صبر میکنی؟ بیبی من فقط میخوایم هر چیز زودتر بره. فهمیدم. کوشش میکنی او را پیدا کنیم. من برات میگم صبر کو، یک جا میپالیمش. احمد من باید برم. در اینترنت چندین دانه آدرس دیدیم. این قسم در سرکانه میگردم، تشویش نکن. درست است؟ با ما خبر بتی.